به نام خدای بخشنده و مهربان، سلام های گرم خدا تقدیم میکنم به همه شما هموطنان عزیزم و همه شما عزیزانی که بیننده برنامه هستین. از خدای بزرگ میخوایم که صحتمند باشین و جانتان جور باشه و در جمع اعضای خانواده پر از مهر و محبتتان در کنار هم پر از صفا و صمیمیت زندگی کنین. امیدوار هستم که امروز هم بیننده برنامه باشین، روز یکشنبه تان و خیر و به سلامت باشه. شما عزیزانی که همیشه بیننده برنامه روشنا هستین میتونین با ما در ارتباط باشین. نمبر واتساپی را میگم از همین شروع برنامه و میخواییم که شما عزیزان پیام های خودتان را و سوالاتی که در ذهن دارین و یا اگر پیشنهاد و انتقاد دارین حتما با ما در ارتباط باشین. مثبت 964-780-255-4013 نمبر واتساپی ما هست. و اما ما روزهای یک شنبه با شما عزیزان چه گفتگو و چه صحبتی را شروع کردیم. شما عزیزانی که همیشه بیننده هستین، خب حتما منتظر هستین که در ادامه گفتگو با شما باشیم و اونهایی هم که نو به جمع ما پیوستن. روزهای یک شنبه در رابطه با مدیریت خشم ما صحبت میکنیم. صحبت های زیادی داشتیم نسبت به این موضوع و صحبت ما رسید به اینکه ما چه ترفندها و چه راهکارهایی را برای کنترل خشم کودکان ما باید متوجه باشیم، به خصوص شما والدین عزیز. و ما خواهر خوب ما خانم حسنزاده امروز در استودیو هستن. سلام علیکم میکنیم و خوش آمدید میگیم خدمتشان. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم سلام و عرض ادب دارم خدمت شما مجری خوب برنامه و همچنین بینندگان عزیز برنامه روشنا. امیدوارم که در هر کجا برنامه رو میبینن جور و صحتمند باشن و روز خوبی رو از خداوند متعال بره همه بینندگان عزیز خواستم. سلامت باشین، تشکر. روزی شخصی نزد پیامبر بزرگ اسلام آمدن و ازشان خواستن که یا رسول الله یک موعظه مرا بکنین، یک نصیحت مرا بکنین. پیامبر هم بهش گفت که برو و خشمگین مشو. خب و باز دوباره آن شخص پرسان کرد که یا رسول الله برای بار دوم مرا نصیحت کن و باز هم پیامبر گفت که غضبناک و خشمگین مشو. و بار سوم هم آن شخص طلب کرد و بار سوم هم پیامبر بهش گفت که خشمگین نشو. این پیامبر بزرگ اسلام وقتی که تأکید کرد این موضوع را، نشان دهنده ای هست که اگر ما بخواهیم زندگی در او داشته باشیم که سر تا سر موفقیت، خوشبختی، پیروزی و زندگی که در راه خداوند باشه و اجر دنیا و آخرت در او محفوظ باشه، تأکیدی که پیامبر انجام داد همون رو باید رعایت کنیم. او تأکیدش چی بود؟ سه مرتبه با آن شخص نصیحت کرد که خشمگین نشو. پس کلید بیشتر بدی ها در زندگی همین خشم و خشمگین شدن هست. امیدوار هستیم که اینها رو در ذهن خود داشته باشیم، رعایت کنیم و از خشم و غضب دور باشیم. و اما میپردازیم به ادامه صحبت‌های ما خانم حسنزاده عزیز. خانم حسنزاده، حالا ما مدیریت خشم را در برنامه‌های قبل صحبت کردیم، رسیدیم به این موضوع که چی کنیم که بتوانیم کودکانی داشته باشیم که کودکانی که خشمگین نشوند، کودکان آرام. به هر حال هر چیز از دوران کودکی باید شکل بگیره. اگر ما کودکان آرام داشته باشیم، سبا روز مادران و پدران آرامی خواهیم داشت و برعکس. حالا چه ترفندهایی برای ما میگین شما؟ بله، داستان بسیار آموزنده ای رو بیان کردین. همون جوری که شما فرمودین، ما بحث ترفندهای میخوایم، بحث مدیریت خشم امروز در مورد ترفندهاش رو که پدر و مادر چه کارهایی رو باید انجام بدن تا بتونن فرزندانی رو آموزش بدن که این فرزندان فرزندانی باشن که بتونن خشم خود رو از امروز تا آینده که ادامه داره انشالله کنترل کنن. همون جوری که شما فرمودین، ما در جلسات قبلی که در خدمت بینندگان عزیز بودیم در مورد خشم، راهکارها، عوامل از او، تکنیک ها و راههای کنترل از او بیان کردیم. دو جلسه اخیر ما در مورد پرخاشگری کودکان صحبت کردیم، در مورد عوامل از او و یک مقدار از راهکارهایی که میتونه یک کودک رو کنترل کرد در مقابل خشم ما بیان کردیم. گفتیم اولین کاری که میکنن یک پدر و مادر آرامش خودخور
حفظ کنن. این خیلی راهکار بسیار مهمی است که پدر و مادر وقتی میبینن کودک از اونا پرخاش کرده سری بر خطا نشن که بچه استراب داره، جیغ و داد میکنه، سر صدا میکنه و استرس استراب از اون بچه به اینا منتقل شه و سری باعث بشه که عکس العمل نشون بدن. بلکه گفتم باید پدر و مادر آرامش خود رو حفظ کنه، سری هم عکس العمل از خود نشان ندن. یعنی به محض که کودک درخواست کرد پدر و مادر بیان درخواست از او رو برآورده کنن و یا این که مثلا به وسیله های مختلف میگفتیم که این راهکارهای مختلف رو بیان کردیم در جلسه قبل که این آرامش رو به بچه خود القا کنن تا بتونن به یک بچه رو پرورش بدن که حداقل آشنا باشه با کنترلر خشم. اما امروز در ادامه این مباحث میخوام این ترفندها رو به پدر و مادر عزیز ما بیان کنیم، چون پدر و مادر هرچی آگاهی بیشتری داشته باشن، اطلاعات بیشتری داشته باشن، کمتر دچار خطا میشن. هرچی با فن و فنون او کار مثلا کنترلر هیجان فرزند خود خو آشنا باشن، بهتر میتونن فرزند خود خود کنترل کنن و حتی میتونم تربیت صحیح رو نسبت به او فرزند انجام بدم و آموزش بدم. و یک مطلبی رو که همه پدر و مادرها باید این رو مد نظر داشته باشن، زمانی که کودک عصبانی میشه، زمانی که کودک پرخاشگر میشه، اینطور نیست که ما بگیم کودک از این پرخاشگری خود لذت میبره، بلکه خود بچه هم ناآرام هست، احساس ناامنی میکنه، احساس ناتوانی و ناکامی میکنه. این رو یک پدر و مادر باید مد نظر داشته باشن. مثلا دلیلی که یک کودک ناسازگاری داره بخاطر از این که مشکلات درونی وجود داره، یا درونی فردی یا محیطی، که اون رو به این طریق نشان میده برای از خود خوب بروز میده که پدر و مادر متوجه شد. به این وقتی که این رو از خوب بروز داد و از بسان سرصدا که جیغ و داد کرد، پدر و مادر اگه به سرصدا از این واکنشی نشان دادن به صورتی که بود، او رو سرزنش کردن، چرا همچین کاری رو میکنی؟ و او رو گفتن ساکت باش، بدون اینکه دلیل ساکت بودن رو به این کودک بیان کنن، باعث میشه این کودک از این رفتار خود خوب بیشتر احساس ناتوانی و ناکامی کنه، حتی یک احساس منفی به بچه دست میده، باعث میشه که یاد نگیره وقتی که از دست کسی ناراحت شد یا از دست کسی پرخاشگر شد چه رفتاری از خود خوب بروز بده. یک راه مناسب را انتخاب کنه به جای خشم و پرخاشگری و ناسازگاری که نشان میده از خود. درسته. طب ما این رو بعد نکته دیگه که مد نظر والدین عزیز این باشه، آستانه تحمل یک کودک با یک بزرگتر بسیار فرق میکنه. دیگه طبیعی است دیگه. اصلا. خب او کودک هست و یکی بزرگتر هست. البته گاهی وقتا استثناء هم وجود داره خانم حسن زاده. گاهی وقتا کودکان وقتا ترسشون هم که شده تحملشون زیاد میشه. خب به هر حال خرد هستن، میترسن که آل لط نخورن یا آل یک کنم دو نشنون یا جریمه نشون، آستانه تحملشان زیادتر میشه. او به طریق اجباره دیگه. دیگه او ترس است دیگه از لحاظ ولی در کل یک کودک زودتر خشمگین میشه، زودتر باعث میشه از یک دست یک موضوعی که به تب دل از او نباشه واکنش نشون بده و سریعتر باعث بشه ای رو پرخاشگری به طریقه های مختلف از خود خوب بروز بده. والدین این نکته رو مد نظر داشته باشن، باید مهارت خشم رو برای کودکان خودشان اول خود اینا الگو هستن کنترل کنن، اول خودشان یاد بگیرن، تا خودشان یاد نداشته باشن نمیتونن که آموزش بدن به کودکان. خودشان وقتی میبینن بچه ناراحت هست، یک راهکار واقعا اساسی است، بچه ناراحت است، بچه جیغ و داد میکنه، والدین به جایی که بیان بچه رو آرام کنن، آرامش بدن به بچه و هم صحبت با این بچه بشن که ببینن مشکل از او چیه که ناآرام است، بیشتر به سر از این سر صدا میکنن. خب این کودک خود از این باعث میشه که او سر صداها رو یاد بگیره. معمولا وقتی پدر و مادر ناراحت بشن یک جوری است که گفتار خود خو اصلا نمیتونن کنترل کنن، باعث میشه که یک حرفایی رو ناسزاهایی رو نسبت به فرزند بدن. بله.
ما از کلامی از امیرالمؤمنین داریم که میفرماین خشم شدید چگونگی گفتار رو تغییر میده. یک پدر و مادر که بسیار خشمگین میشن دیگر نمیدانن چه گفتاری رو بیان میکنن، چه حرفهایی رو میزنن، و اساس استدلال رو هم به هم میزنن. دیگر منطق به سر از اینا نمیشه که این بچه از خردسال است، هنوز مهارت لازم رو نداره، درسته. قدرت بیان لازم رو نداره، بلکه کار خود خور پیش میبرم و تمرکز فکری رو از بین میبره. سه تا نکته امام علی علیه السلام در این حدیث بیان کردن. اولی که گفتار تغییر میکنه، انسان گفتار تغییر میکنه، منظورش هم است که امکان داره که دعو بزنن، امکان داره که توهین کنن، تحقیر کنن، پس یه گفتار میشه، گفتاری که مناسب یک بچه، تربیت یک بچه نیست. استدلال نداره، منطق دیگه سر از این فردی که عصبانی هست نیست، یعنی عقلش کار نمیکنه. آخرش هم همون به خاطر که استدلال نداره، عقل کار نمیکنه، درستم فکر نمیکنه، یک رفتاری از خود خوب بروز میده جلو از این بچه که باعث میشه که این بچه او رفتار پدر و مادر رو یاد بگیره. یک آموزش عملی است، یعنی خود پدر و مادر یک آموزش عملی برای بچه است. حالا تنها به بچه که الگو برداری میکنه از پدر و مادر تنها منحصر نمیشه، ممکنه این کودک از اطرافیان خود الگو برداری کنه، ممکنه از مکتب میره، از هم صنفی های خود الگو برداری کنه. پس پدر و مادر باید به این نکته حتما توجه کنن در زمانی که کودک میبینه از اطرافیان از او پرخاشگر هستن، در حد تمام کودک رو از او محیط دور کنم. بله. حتی چه اشکال داره پدر و مادر واقعا یک جای عصبانی شدن، چون همیشه انسان جایز خطا است، همیشه جوری نیست که هیچ وقت عصبانی نشه، چون او هم حسی است، باید شده یک حرفی رو صدای بلند کنن. خب این پدر و مادر چه اشکال داره در اینجی بیار عذرخواهی کنن از کودکانشان؟ من نفهمیدم، متوجه نبودم که این چی صدای خود خود بلند کردم و کارم کار اشتباهی بود. این خود بچه باعث میشه آموزش ببینه، یاد بگیره. بله. زمانی که صدا خود بلند کرد، زمانی که دری کوبید، زمانی که کاری انجام داد، بدانه که این کار خطا بوده. و پدر و مادرم که یک فرد بزرگ بودن، مثلا او پدر جوری از فرزند پدر و مادر رو میتونه بگیم همه چیز خود خور میدانه. میگه پدر و مادرم که مثلا آدم های بزرگی هستن باعث شد که این کار رو انجام بدن. خب پس من هم یاد میگیرم، اگه صدای خود بلند کردم، اگه به سر برادر خود سر صدای کردم، عذرخواهی کنم. این نکته خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. درست. یک مطلب دیگه، اگر که بخوایم مطلب دیگر رو باز کنیم، فکر میکنم یک کمک وقت میبره. خوب است که میان برنامه ما اعلان کنیم تقدیم عزیزان، و بعد از او باز صحبت جدیدی که بتونیم مفصل در موردش صحبت کنیم، یک فرصتی باشه که بتونیم در نسبت به او صحبت کنیم و حرف بزنیم. عزیزان تشکر از همراهیتان، ما وقفه‌ای داریم تقدیم شما عزیزان، و بعد از او در ادامه صحبت ها حتما با ما باشین. اللهم صل على محمد المصطفى همیشه برای همه شما والدین عزیز گفتیم که والدین بهترین الگو هستند برای فرزندان، پس باید بسیار مراقبت کنیم رفتارهای خود ما را، گفتارهای خود ما را، و بسیاری از مسائل زندگی خود ما را نسبت به هر موضوعی عاقلانه
پیش ببریم، به خاطر از اینکه فرزندان و اولادای ما شیشتن و بسیار بسیار ما را دقت میکنن و زیر نظر دارن. ما الگوی خوبی هستیم برای فرزندان، به شرطی که خوب باشیم، به شرطی که الگوی خوبی باشیم و بسیاری از رفتارهای خود ما را بشناسیم، بفهمیم که ما چه میکنیم، آیا الگوی خوبی هستیم یا نیستیم. اگر هستیم افتخار کنیم به وجود فرزندانی که فردا روز پدرها و مادرهای موفقی می شوند، و اگر نیستیم دقت کنیم و تلاش کنیم که برسانیم خود ما را و آموزش های لازم و مهارت های لازم را کسب کنیم. یکی از او همین خشمگین شدن هست، عصبانیت هست، غضبناک شدن هست، که خدا کنه که هیچ کدام از شما والدین عزیز، شما پدرها و مادرها خشمگین غضبناک نباشین در زندگی، و اگرم هست کوشش کنیم که آرامش خود ما را حفظ کنیم و در هر روز یک قدم بگذاریم به سمت آرامش. آرامش که چقدر اهمیت داره برای زندگی ما. حالا بپردازیم ببینیم که دیگه چه ترفندهایی دارن خانم حسنزاده برای ما. نکته دیگه که مورد توجه است و از ترفندهای میتونیم بگیم مهم باشد که والدین به این نکته دقت کنن، این است که بچه، اونها ما گفتیم از پدر و مادر، از اطرافیان اونا الگو برداری میکنه، اولین مورد بود. مورد دیگه که بچه از او چیزی که میبینه مشاهده میکنه هم بیشتر الگو برداری میکنه تا او چیزی که میشنوه. مثلا یک کودکی پدر و مادر از او در دست از او موبایل دادن یا یک تبلتی در دست از او قرار دادن و پدر و مادر بسیار احساس رضایتی میکنن، از وقتی که این موبایل در دست از او هست بچه بسیار آرام است، در یک گوشه نشسته است و من هیچ مشکلی ندارم. درسته. ولی این رو میتونیم به پدر و مادران عزیز بگیم که این خودش یکی از عاملهایی هست، همین موبایل و تبلت و اینها که در دست بچه قرار میدن، این است که میتوند بچه رو پرخاشگر بار بیاره. یعنی همون موبایل و گوشی چطور؟ بله. از چه نظر؟ با توجه به فیلم هایی که داره. فیلم های خشن یا موبایل که بازی های خشن داره، این بچه رو پرخاشگر بار میاره. ممکنه لحظه ای که مثلا موبایل دستشه هیچ پرخاشگری از خود بروز نده، ولی در ذهن از این بچه، چون ذهن بچه مانند کاغذ سفید است، پاک است، خب به محض او که اطلاعات رو دریافت میکنه او حرکات رو یاد میگیره. مثلا پدر و مادری مثلا فرض کنن نشستن در جلوی تلویزیون یک فیلم پلیسی رو نگاه میکنن. درستن. خب این فیلم رو که نگاه میکنن، تجزیه تحلیلی که یک پدر و مادر از این فیلم دارن با یک تجزیه تحلیلی که یک بچه کودک از اونا دارن از یک فیلم بسیار متفاوته. چون مهارت های لازم رو بچه نداره، بچه بیشتر او اثرات منفی رو، گزاره های منفی رو انتخاب میکنه و بلند میشه، شاید هم مشاهده کرده باشن والدین. بله بله. و او حرکات خود از خود بروز میده. حالا شما اینم میگن که من یه خاطره یادم آمد که دقیقا همین صحبتی که شما میکنین چقدر صحت داره، که یک تعدادی از اولادا بازی میکردن در کنار هم، حالا گیم بود که نیفام از اون گیم های هست که میزنن همدیگر تا که یک نفرشان مسابقه برنده میشن هست دیگه، از این بازی ها و گیم ها والدین دیدن که هست اولادا بازی میکنن، و جالب بود که اینا در اونجا بازی میکردن، حالا در موبایل بود یا در کامپیوتر، حالا هر رقم که بود، یک سیستم یا پلی استیشن است که بازی میکنن، بعد از اون میبینن که او را اعلام میکنن به جان هم میچسبن، این اون حرکات رو به سر خود خوب پیاده میکنن، میگن خواه او که طبیعی نیست، مصنوعی است، بیا که طبیعیش پیش بریم. چقدر مثلا میبینیم که چقدر خوب است، چقدر حالا به قول خودشان این قسمی مزمتت که ما بیایم به صورت طبیعی مبارزه کنیم و ببینیم که کی پیروز میشه. یعنی چقدر تاثیرگذار است این موضوع. بله، عیناً همینطور که شما میگین، واقعا اون پرخاشگری هایی که در داخل فیلم یا موبایل دیدن او رو میخوان سریع اجرا کنن، ولی یک بزرگسال ممکنه حتی بعد از یک مدتی رو یاده بره، ولی اینها تا چندین روز و حتی چندین ماه در ذهن ای کودک او صحنه ها میمانه و چقدر میتونه اثرات منفی در روی فرزند بگذاره. ما روانشناسان یک نکته رو میخوندم از روانشناسان بود که گفته بودن که به روانشناسان گفته بودن ما بر این اعتقاد هستیم مشاهده تلویزیون یا موبایل یا تبلت فرقی نمیکنه، آستانه تحمل
پایین میاره. حتی مشاهدهش، یعنی به بازی های خشن و مثلا فیلم های خشن نباشه، حتی استفاده کردن از اونها باعث میشه ای آستانه تحمل از اینا رو پایین بیاره. یعنی ذهن خسته میشه نسبت بیشتر جسمی است دیگه، درست؟ و در صورتی که بچه باید مشغولیت داشته باشه، مشغولیت که باعث بشه هیجانات خود رو تخلیه کنه به وسیله بازی های مفید، یعنی بتونه از جسم خود استفاده کنه، نه همش روی ذهن از اون متمرکز باشه. درستن. ممکنه یک بچه بشینه فقط روی ذهن از اون متمرکز باشه، ولی والدین وقتی که این صحنه ها رو از بچه های خود میبینن متاسفانه میخوان بچه ها رو بگن که فیلم نگاه نکن، مثلا گوشی رو از دستش میگیره. خب وقتی که این موبایل از دست بچه گرفته بشه، پرخاشگری های از این بچه چند برابر میشه. حتی ما داریم که پدر مادرانی بودن مراجعه کردن میگن وقتی من گوشی رو از یا موبایل یا تبلت رو هرچی از دست بچه میگیرم باعث میشه خودزنی بکنه. یعنی در مراحل قبل کودک می اومد یک جیغ و داد میکرد، سر صدا میکرد، یک مثلا لغت کوب دیگه الان پیشرفت کرده، اصلا خودزنی میکنه. یعنی اینقدر به او وابسته شده، اینقدر مثلا باعث شده که ذهن از او خوب جلوه کنه که حتی باعث میشه که خودزنی کنه و او رو بگیره. پدر و مادر میتونیم بگیم قبل از اینکه به این مراحل برسه، بهترین راهکار این است که پدر و مادر زمان محدود مشخص کنن برای دادن همون اسباب، مثلا موبایل است، تبلت است، همون وسیله بازی، این رو مدت مشخص کنم. بهترین راهکار همین است، بگن که من در این تایم مثلا بعد از ظهر از صبح از هر تایمی که خود پدر و مادر تشخیص میدن با نظارت خود پدر و مادر، من این تایم در مثلا یک ساعت محدود براش بگن و خود بچه هم قبول کنه این رو که ده همون تایم این رو برگردانه. اینجا دیگه بچه ناراحت نمیشه که چرا پدر و مادر من به من امر و نهی کردن. او امر و نهی نه تنها در بحث مثلا گرفتن گوشی، برای که در هر مرحله میتونه امر و نهی به کودک ما آسیب بزنه. درسته. امر و نهی سعی کنن استفاده نکنه. اگر نصیحتی دارن در قالب بازی، قصه، اینها خیلی بهتر میتونه تا امر و نهی به یک کودک کمک کنه. و در بحث بازی های کامپیوتری و بازی های موبایل هم همون محدودیت رو مشخص کنم. مثلا داده خب ببینن بسیار وقتا والدین چیزی برای سرگرمی طفل خود ندارن، طفل ایران میمونه چی کنه؟ فقط صرف همون یک موبایل یا تبلتی که در دست از اون میتن و میره و وارد فضای از اون میشه، یک سرگرمی بسیار خوب میتونه بر از او باشه، لذت بخش است بر از او، ولی بعد از او میبینه که دیگه سرگرمی دیگه ندارم. خود همین نداشتن یک سرگرمی خوب یا یک سامان بازی های خوب و به غیر از موبایل و تبلت دیگه سرگرمی دیگه اگر نداشته باشه، بازم برای طفل سخت است. حتی و دل کندن از موبایل هم سخت است، بسیار سخت میشه. برای گفتیم دیگه باید یک مشغولیت هایی که نیاز به فعالیت بدنی داره، مثلا برای در طول هفته والدین یک دو روز رو قرار دن که بچه خود رو در پارک ببرن. خب این پارک بردن باعث میشه که هم با وسایل بازی اونجا بازی کنه، هم تخلیه شه و انرژی هیجانی که در او هست. حالا خب امکانات در کشور ما متاسفانه نیست، سخت است که بتونن مادرها یا پدرها ببرن در پارک یا یک جای دیگه و سخت است. ولی خب خدا رو شکر یک گپ هست که در خانواده ها و در فامیلای ما تعداد اولاد ها هستن که میتونن با همدیگه کنار هم ساتری کنن، وقت بگذرانن، تفریح کنن، حالا در یک حولی کلان هم که هست از همون میتونن استفاده کنن. الان البته برای مثلا فضایی که انرژی خالی شد دویدن در خانه هم میشه بگی، ولی پدر و مادرها فکر میکنن اگه بچه نابده خانه داره شوخی میکنه، سرصدا میکنه، در صورت که اون بچه داره انرژی خود تخلیه میکنه، حتی به وسیله نقاشی کردن این خود خیلی میتونه به یک بچه هم از لحاظ آموزشی کمک کنه، هم از لحاظی که تخلیه شه بچه، یعنی کتاب داستان های آموزشی براشون تهیه کنن یا کاغذی بدن با یک مدادی ازشون بخواد که مثلا یک چیزی رو بکشه. حالا ممکنه اون چیزهایی که این بچه میکشه خیلی چیز خنددار هم باشه، ولی پدر و مادر به رسمایی که میکشن تشویق کنه اونها، خودش باعث میشه که این بچه از لحاظ چیز بسیار از موارد تخلیه بشه. دقیقا.
یعنی والدین بیان فکر کنن که چه راهکارهایی را میتونن پیدا کنن که بتونن باعث سرگرمی و تفریح کودکشان باشه که از موبایل و تبلت و پلی استیشن و گپا به دور باشن. دور باشن که ضررات برشان میرسانن. علت ریشه امو خشمگیر شدن و عصبانیت هایشان میتونه همو باشه. البته این رو فکر کنن که با توجه به اون شرایطی که پدر و مادر دارن و شرایطی که اون طفل داره چه بازی مفیدتر هست که میتونه بله بسیار از والدین حتی خودشان هم بازی کودکانشان هستن و این چقدر برای کودک لذت بخش است که وقتی میبینه که پدر یا مادر امروز از اونو ساتیری میکنن، بازی میکنن و تفریح میکنن. خب باز هم میان برنامه تقدیم شما عزیزان و همچنان با برنامه روشنا همراه باشین. خب تشکر از همراهی شما. بیننده برنامه روشنا هستین که هر روز تقدیم شما عزیزان میشه در همین تایم و امیدوار هستم برنامه روزی داشته باشین و هر روز بیننده برنامه باشین. موضوع ما مدیریت خشم هست. البته امروز ترفندهایی را برای شما والدین عزیز میگیم که چه قسم بتانین خشم کودکان خودتان را کنترل کنین. ترفندهای خوبی را بیان کردن، راهکارهای خوبی را خانم حسن‌زاده بیان کردن و در ادامه هم میشنویم. مورد دیگه که خانم زوری برای این راهکارهای کنترل خشم میتونن پدر و مادر از او استفاده کنن و واقعا هم میتونه راهگشای باشه و یک آموزش خوبی به اطفال خود بدن، این است که بین احساس و رفتار تمایز قائل بشن. به کودک خود بگن که درست است مثلا دست دوست خود ناراحت شدیم، چون ناراحت شدن بین هر جای اتفاق میفته. بله. ممکن از دست پدر و مادر خود ناراحت شدی، ولی کودک چیزی که نمیتونه درک کنه احساس خشم و رفتارشه. یعنی بین این دوتا نمیتونه کنترل کنه. درست. بین مثلا وقتی بگیم تو ناراحت شدی، به محض اینکه بچه ناراحت بشه جیغ و داد، سر صدا، گریه و کارهای چیزی از خود خود که در شأن و کودک هست و در از یک کودک خارج از انتظار نیست، سن و سالش اقتضا میکنه. خب ولی ما یک کودک نمیتونه بین رفتار خود خود و او احساس خود خود مدیریت کنه. اینجی از پدر و مادر با وضع کردن یک قوانینی، البته قوانینی که ما میگیم در خانه منظور نیست که قوانین مکتوبی باشن، همون قوانین نانوشته و که ما میگیم در هر خانه وجود داره، چارچوبه دارن احسان. هر خانه با این چارچوبه، یعنی زمان به این کودک خود این رو بیان کنه، مادر مثلا پدر است هر کدوم هستن این رو بیان کنه، زمانی که عصبانی شدی از دست خواهر برادر خود یا ناراحت شدی ولی حق نداری سر صدای خود خود بلند کنی. حق نداری این حق حقوق که مشخص کنه در رو بکوبی، حق نداری خواهر خود بزنی. این درست رفت بین احساس و رفتار خود نمیتونه رابطه برقرار کنه، ولی یک کودک مطمئنه این حرفا رو میفهمه. یعنی با همین قسم حق نداری بگوین، چون گفتیم امر و نهی نکنیم. نه مثلا وقتی که ناراحت شدی با زبان خود با بچه یعنی حقوق او رو بیان کنه، نکته رو به هر زبانی که ممکن است یک پدر مادر با توجه به شرایط بچه خود خود میبینن. مثلا یک بچه است واقعا عاطفیه، به محض که با او به این صورت صحبت کنه خودی میزنه زیر گریه و از همین صحبت های پدر مادر خواهم ناراحت میشه. ولی یک بچه نه قاطع مثلا واقعا شجاعت و جربازه بالایی داره و معمولا همچین بچه هایی هستن که خواهر برادرها خود یا مثلا هم سنفی های خود باعث میشه پرخاش گریه های کنن و خشونت فیزیکی از خود خود نشان میده. خب این رو وقتی به او کودک بیان کنه خب و کودک این رو پیاده کرد،
کودک این رو شنید و گفت که مثلا میگه من چه کار کنم وقتی که از دست پدر و مادر یا هر خواهر برادر خود من ناراحت شدم، چه کار باید بکنم؟ ممکنه همینچین سوالی بکنه، چون باید در قبال از اون راهکار هم بدیم تو این کارا رو نباید بکنی، پس من چه کار کنم؟ بیا با من صحبت کن. درسته. مادر بیاد بگه با من صحبت کن. چون وقتی که بچه میای با مادر خود صحبت میکنه یا پدر خود صحبت میکنه، یک مقدار از اون انرژی های منفی بدانه ده همو صحبت کردن تخلیه شده. بله، یک احساس امنیت ایجاد میشه، پیوند و رابطه ایجاد میشه، بسیار بسیار چیزها رو که آدم مد نظر بگیره با همون صحبتی که شاید به نظر ما یک گپ بسیار عادی بیاره. اصلا. حتی آدم های بزرگ خانزوری به این شکل هستن، وقتی دل نازی یک چیزی میگیرن ممکنه برن با یکی صحبت کنن، خب حتی اون طرف برای اینا راهکار ممکنه نده، ولی همه که حرف های خود او بیان میکنن تخلیه میشن. ولی این برای یک بچه بیش از 70%. یعنی او جور نیست که بگین او صمیمیت و رابطه‌ای که شما گفتین بین پدر و والده، یعنی بچه احساس میکنه من و والدینم یک تکیه گاهی دارم نسبت به والدینم. این خودش میگه وقتی من عصبانی بشم میرم به پدر خود مادر خود میگم. حتما شاید پدر و مادر راهکاری نداشته باشن، مثلا دو تا فرزند از اونا دعوا کرده، یکی اومده به شکایت دیگری رو به پدر و مادر کرده، ولی او پدر و مادر میگن که ممکنه نسبت به دومی هیچ راهکاری نداشته. ولی هموقع که بچه اومده گفته میگه پدر و مادر اون فردا روز حال از این میگیرن، یا این با بچه تشویق میشه که خود تخلیه کنه و پرخاشگری از مرور زمان کمتر بشه. به همین فکری که در داخل ذهن از وست من این رو به خانواده به پدرم یا مادرم اطلاع میدم. حتی در جاهای ما میبینیم کودک حضور داره، واقعا بر پرخاشگری هم اتفاق افتاده، اینجا کودک رو راهنمایی میکنی. مثلا دیدیم که فلانی ناراحت شده، خواهر خورزد چه کار اشتباهی کرد. بله. یاداوری کردن این مورد باعث میشه او کودک این در ذهن خود داشته باشه زمانی که من دست خواهر خود ناراحت شدم یا از طریق برادر خود ناراحت شدم او رو نزنم. درسته. چون باعث میشه کار بدی هست. بالاخره هرچی نباشه کودکان سرشار از عواطف و احساسات هستن، وقتی برانگیخته شوه از طریق احساسات و بگوین که خوارت یا بیادرت مثلا آزار میبینه با این رفتارت، دیگه خودش کوشش میکنه کنترل کنه خودش. اصلا مثلا زمانی کودک هست که عصبانی میشه، بعضی از کودکان رو دیدیم وقتی زمان نتونه خود رو کنترل کنه و آموزش هایی که یک پدر و مادر میتونستن به کودک رو بدن ندادن، حتی باعث میشه اشیایی رو پرت کنه به سمت از او، مثلا اسباب بازی چیزی دم دست از اونه پرت کنه و حتی به طرف مقابل آسیب بزنه. پس این آموزش ها و ترفند هایی که به فرزند خود خوی والدین بیان میکنن بدانن خیلی ارزشمند هست و میتونه حتی در آینده از اونا تاثیرگذار باشه. یک مورد دیگه که ما میتونیم بیان کنیم مقابله یک از ترفندهای دیگه این است که مقابله سالم رو با اونها بیان کنیم. اینه که به اونها نگیم برادر خون نزن، به اونها به صورت تمام نهی که قبلا ما این رو بیان کردیم، مثلا با هم کلاسی خود دعوا نکن، به جایی که این مطالب رو بگیم، چون بچه بیشتر امر و نهی متوجه نمیشه، بیشتر توضیحات اون مطالب رو میخواد از والدین خود، چرا من برادر خون ازنو، چرا با هم کلاسی خود جنگ و دعوا نکنم. پس به جایی که بایش امر رو نکنه به این بیان کنیم که چرا همچی کاری رو نکنیم. حالا مثلا وقتی که به کودکان مثلا میگیم که حق نداری کاری انجام بدی، یا حق نداری مثلا بزنی، یا حق نداری ایره دست بزنی یا جا به جا کنی، یعنی یک نوع تهدید کردن او هستک، یعنی ما او رو تهدیدش میکنیم به این کار یا منعش میکنیم، چطور است؟ بسیار نکته خوبی رو اشاره کردین. وقتی که ما به او به هر طریقی که اون رو گفتیم به بیان کردیم به کودک محدودیت های قائل شدیم که مثلا در زمان عصبانیت این کارها رو نباید انجام بدی، در صورتی که بعضی وقتا اگه لازم باشه ما او رو جریمه هم میکنیم، چون همیشه بعضی وقتا به کودک لازمه. حالا جریمه هایی نه اونطور که مثلا به کودک خدای نکرده آسیب ببینی یا حرف ناسزایی بگی بگیر، بلکه جریمه هایی که مثلا اگه به خواهر خود آسیب زد، من در یک قالب یک مثالی رو بیان میکنم، مثلا اگه به خواهر خود آسیب زدی یا صدای خود بلند کردی، من فلان اسباب بازی که دوست داری یک روز در دست یسه امانت میدم، تو نمیتونی با او
اسباب بازی بازی کنی و به جای از او خواهرت با او بازی کنه. خب این باعث این محدودیت باعث میشه که کودک قانون‌های و چارچوب‌های رو کم کم یاد بگیره. درستم. و همیشه هم نه، مثلا وقتی که بهش میگیم این کار رو انجام نده سریع تنبیه کنیم، نه، مثلا 3-4 بار از این کار منش کردیم و باز هم اون مرتکب کار شد، براش یک تحت مثلا جریمه کوچیکی و ناچیزی، ممکن از نظر ما ناچیز باشه اسباب بازی از اون بگیریم به خواهر از اون بدیم، ولی برای از او خیلی کار خوبی داره. به هر حال عواقب هر موضوع را وقتی ما گفتگو کنیم برای کودکان، شاید والدین بگوین که این طفل است نمیفهمه، ولی خب طفلان ما متوجه همه چیز هستند، بسیار هوشیار هستند، میفهمند. وقتی یک گپ را برشان توضیح بتیم، عواقب از او را بگویم و ای که بگویم که وقتی تو این کار میکنی در عواقب این گپ پیش میاره و این قدر مشکلات را ایجاد میکنه در خانواده، و کودکان بیشتر احساس مسئولیت میکنن، نه خانم احسانزاده، بیشتر احساس میکنن که خب اگر که من الان این کار بکنم امکان داره که عواقبش چی باشه، عواقبش چی باشه که خوار بیادرهایم صدمه میبینن، پدر و مادرم از من جگرخون میشن، حتی امکان داره که نسبت به من خشم بگیرن. یه عواقب ها را اگر میتونیم ما به زبان ساده و به زبان بسیار خوب و آرام به کودکان ما بیان کنیم و بازگو کنیم. بله. واقعا این بیان کردن عواقب رفتار، حتی نه تنها شما مثلا فرمودید عواقب کارهای بد رو ما به کودکان ما بیان کنیم، حتی عواقب کارهای خوب رو، مثلا کودکی بوده یک جا ناراحت شده از دست خواهر برادر خود، به جایی که بیای با خواهر برادر خود سر ناسازگاری بذاره، آمده با پدر و مادر خود صحبت کرده، خب این پاداش بدن پدر و مادر توفیق مثلا کوچیکی باشه، مثلا در حد یک آفرین گفتن بسیار کار خوبی کردی، و همچنین عواقب بد. این عواقب بد رو ما فکر نکنیم حل مثلا برای بچه ها، بزرگا فقط حل مسئله بلد هستن و بسیار خوب میتونن چیز تشخیص بدن، ولی بدانی کودک ها هم واقعا طفلان، همونجور که شما گفتین کودکان زیرکی هستن، بعضی جا خوب تشخیص میدن. یعنی مثلا شاید توجه کرده باشیم در خانه کودکی هسته، ممکنه یک با وجود که فیلم نگاه میکرده بازی میکرده، ولی پدر و مادر یک حرفی زدن او فهمیده و او رو داره بازگو میکنه، مثلا از درسی که ما پدر مادر اصلا فکر میکنه به همه جا هست خلاصه، ولی عواقب او و محروم کردن از او هم بچه ها خوب متوجه میشن. خب همین قرض دادن اسباب بازی که باعث میشه که یک مقدار او رو اذیت کنه، در ذهن خود داشته باشه که من اگه همچین کاری بکنم ممکنه عواقبی رو برای من داشته باشه، و حتی باعث بشه که من باعث به پدر مادر خود ناراحت کنم از خود دست خود خود. درسته. چون ناراحت کردن پدر مادر برای بچه یک چیز بسیار بزرگی هست. پس کلماتی که عنوان تهدید داره برای کودکان استفاده نکنیم، درست؟ که کودکان احساس امنیتشان پایین میاد، احساس میکنن، احساس ترس میکنن ای که تهدید شوند به بسیاری از چیزا. بسیاری وقتی والدین کوشش میکنن که تذکر بتن به اولادا، قسم تذکر میتن حالت تهدید آور، یعنی به قسمی که بگوین که اگه این کار بکنی اینطور میشی یا اینطورت میکنیم. به هر حال به این نحو تهدیدآمیز اگر کودکان مورد خشم قرار بگیرن، یک استرس، یک استراب، یک ترسی در وجود کودک، حتی باعث خجالت در اونها میشه، فکر میکنن چه کاری رو انجام دادن که درستن. داره مثلا ما گفتیم به همون طریقی که خود پدر و مادر تشخیص میده، حتی محروم کردن از یک چیز کوچیک، این باعث میشه که در کودک اثر بذاره، نه تهدیدهای بزرگی که مثلا باعث بشه که بچه فکر کنه که دیگه امنیت از طرف پدر و مادر خود نداره. کودک بودن او را نمیبینن، اما قسم که خودشان تنبیه میشن، اما قسم که خودشان صدمه میبینن به عنوان یک شخصیت بزرگ، کودکان هم میخواین به همین طریق تنبیه کنن، به همین طریق مورد سرزنش قرار بدن، در حالی که اونا یک کودک هستن با یک سن و سال بسیار کم، و چقدر میتونه آسیب های بزرگی رو به یک کودک بزنه. خوب است که آموزش هایی رو که میدن همون برای کنترل خشم یا کارهای دیگه، یک به وسیله بازی باشه، به وسیله قصه باشه، اینها مثلا بازی کنن با بچه، بچه رو یک در یک محدودیت قرار بدن که احساس کنه که
این کار منفی هست و احساس منفی از او درک کنه این بچه میتونه انشالله که مباحثی دیگه هم هست هست مباحث. بله متوجه شدم که هنوز تمام نشد انشالله در جلسه تایم فرقی نمی کنه، ما هنوز هستیم، بیننده های عزیز ما هم هستن. در روزهای یک شنبه نسبت به موضوع ما باز هم با شما گفتگو میکنیم، حتما برنامه ریزی کنین و بیننده برنامه باشین. تشکر میکنیم از خانم حسن‌زاده و صحبت‌های خوبشان و شما عزیزانی که تا این لحظه همراهی کردین. از خدای بزرگ برای یک یک شما عزیزان آرزوی سعادتمندی و سربلندی دارم. خدا نگهدار.